سلام علیکم. امروز رسیپی از ما اچار گوشته که یک غذای خوشمزه و دلوازه و جور کردنش هم زیاد آسانه. چیزایی که برای جور کردن از این کار اونا هستن: گوشت مرغ 1 کیلو که اون میگیره کڑایی قیلانی، ماست نیم کیلو، ادرک رنده شده 1 قاشق چایخوری، سیری رنده شده 1 قاشق چایخوری، مساله اچار گوشت 2 قاشق نانخوری، روغن نیم پیله، لیمو 2 دانه، تماتر یا بانجان رومی نیم کیلو که رو میگیری رندنی، مرچ سبز و گشنیز. اول گوشت را اختنی. برای زو ماست را گرد کنی. باز بله ماست، سیر، ادرک، مساله اچار گوشت و آب لیمو رو میندازی و اینا رو خوب سایه گرد کنی. بعد از او بلش گوشت رو میندازی. باز تمام از رو خوب گرد کنی. سرشی پود منی و برای نیم ساعت یا 1 ساعت میلی که اختش نه. هرچی دیرتر بمونه گوشت نرمتر میشه. حالی منه یک دیگ روغن را میندازی. روغن که گرم شد بلش تماتر را میندازی. میلی که تماتر آب خشک کنه. یالی بلشی مرچ را میندازی. اگر شما تلخ خوش دارین خویر قیله کن وگرنه سلمت بندازین. تماتر که آب خشک کرد باز بله زو گوشت اخته شده میندازیم. سر دیگ را بند مونی و میلی که پختش نه. باز یک دفعه از شوال میگیری که در نخره. به خاطر که مسالهش خودش نمک داره، از او خاطر فقط نیم قاشق چایخوری نمک میندازی. گوشت که کمک نرم شد باز بله از او گشنیز قیله شده کمک میندازی. گوشت که کاملا نرم شد باز اچار گوشت پخته شده و آماده خوردنه. اگر از این ویدیو خوشش اومده ایره لایک کید. اگر بازم میخواهید آشپزی به زبان هزارگی رو بینگردید این چینل رو سابسکرایب کید و نشان زنگوله رو هم بزنید تا که هر ویدیویی نو آمد شما خبر شنید.